ولی سوال برام اینجاست که چطور با دختری که فریبتون داده عروسی کرده؟ چرا به اسین گفتی که من به ایلینا نظر دارم؟ یعنی شک من کاملا صحیح. درد کی جیل کا پانی وہ کیا پی لیا. چه جور زنی هستی؟ من چه جور زنی هستم و اون الینای شما یه مریم مقدسه مگه نه؟ با انکار کردن تو واقعیت عوض نمیشه جناب شهزاد. قبول کن که هنوز توی دلت تصویر الینا حک شده. تو فقط عاشق اون هستی. ازدواج کردن با من برای تو فقط از سر اجبار. तूने जोर से धड़काया है, दिल आँखों में भर आया है, अपना पता गुम कर बैठे दिल में भटकाया है. तुम थे वो अजनबी, थे सामने लापता, जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा. باورت میشه مامان؟ شهزاد حرفای احمقانه‌ای بهم میزنه. فکر کن که من هنا شهزاد برم از الینا و اسین عذرخواهی کنم. آره تو اشتباه کردی، خودت هم باید عذرخواهی کنی. وای اشتباه منه. من نمیدونم اشتباه من کجاست که خواستم یه زندگی خوب داشته باشم. کی میخواد با ترس و لرز زندگی کنه؟ تو اگه میخوای تو زندگیت آرامش داشته باشی پس عذرخواهی کن. چرا که نه؟ مامان من که عذرخواهی نمی کنم. پس دیگه این حرفو به هم نزن. ببین غرور مردو تا جایی امتحان بکن که تحملشو داشته باشه، نه اینکه بعداً احساس پشیمونی بکنی. پشیمون بشم تحمل می کنم ولی عذرخواهی نمی کنم. داری مزخرف میگی. معذرت بخوا، دیگه قضیه رو تموم کن. اینقدر کشش نده. لطفاً به حرف من گوش کن. اگه معذرت بخوای تو دل شهزاد جا میشی و تو رو میبخشه. عزیزم به حرف من گوش کن و درست فکر کن. با این کارت اون از اشتباهت میگذره. پس درست فکر کن.